سلام، امیدوارم که حالتون خوب باشه. تو این ویدیو میخوایم این ریسه خوشگل رو با هم دیگه ببافیم که میتونین به عنوان بند پرده ریسه هایی که توی دیوار نصب میکنن و عکساشون رو روش میزنن استفاده کنید، یا با نخهای ریز و ظریف ببافید به عنوان گردن بند یا تزیین لباس هم میشه ازش استفاده کرد. من برای بافت این ریسه از کانوای چلسی استفاده کردم که ببینید ضخامتش به این شکل و قلاب شماره بر ضخامت قلاب 2.5 میلیمتر، شماره قلاب 4. برای شروع زنجیره میزنیم، یه گره ایجاد کنیم، به این شکل قلاب رو میبریم داخل گره و 2 تا زنجیره میزنیم به این صورت 1 و 2. حالا میخوایم توی این زنجیره اول 4 تا پای نیمه دوبل به صورت نیمه یک جا ببافیم. به این شکلی که کم این نخ رو بلند میکنیم، قلاب رو میندازیم گردن نخ رو میندازیم گردن قلاب رو میبریم داخل زنجیره، نخ میگیریم. مرحله اول نیمه دوبل این شکل. مرحله دومش این بود که این ستا رو با هم یکی می‌کردیم، ولی ما این کارو نمی‌کنیم و اینا رو روی قلاب نگه می‌داریم. این یک پای نیمه دوبل به صورت نیمه، 2 3 و 4. حالا اینا رو با هم یکی می‌کنیم به این شکل. بعد دوباره 2 تا زنجیره میزنیم، 1 و 2. و دوباره همین کار رو اینجا توی این زنجیره هم تکرار میکنیم. 4 تا پای نیمه دوبل نیمه یک جا میزنیم، 1 2 3 4 و همه اینا رو با هم یکی میکنیم. و باز دوباره 2 تا زنجیره میزنیم و 4 تا پای نیمه دوبل نیمه توی این زنجیره اول میزنیم و همین کار رو تا جای ادامه میدین که میخواین قد ریستون باشه. خب من الان 59 تا از این 4 تا پای نیمه دوبل یک جا دارم به این شکل. قد ریسم 59 تا از اینا زدم. برای ادامه اینو به این شکل میگیریم که این زنجیره هاش به طرف پایین باشه و از اینجا میشمارید 1 2 3 4 5 6 7 8 و 9. توی این دهمی قلاب رو میبریم داخل و شروع به بافت کنیم. قبلش نکته بگم که چون من بافتم به این وره، از این سمت شمردم که اینا رو بافتش انجام نمیشه، از این به بعد ببافیم که تا این قسمت برسیم. شمایی که دست راست هستین از این سمت باید بشمارید و شروع به بافت کنید. خب قلاب رو میبریم داخل دهمی، بعد به این شکل نخ میگیریم، یه دونه زنجیره میزنیم و توی همون فضا یه دونه پای کوتاه میبافیم. بعد 5 تا زنجیره میزنیم، 1 2 3 4 و 5. میریم توی پای بعدی، یه دونه پای کوتاه میبافیم. دوباره 1 2 3 4 5. پای بعدش یه دونه پای کوتاه میبافیم و همین کارو تا این قسمت کار تکرار میکنیم تا 9 تا پایه اینجا نگه داریم، مثل اینجا که 9 تا پایه رو بافتوش انجام ندادیم. خب من این قسمت رو بافتم تا اینجا. خب حالا میشمارم از اینجا 1 2 3 4 5 6 7 8 9. این دهمی هم باید توش ببافم. پس 1 2 3 4 5 تا زنجیره میزنم، توی دهمی یک پایه کوتاه میبافم. حالا برای بافت درجه بعدش 2 تا زنجیره میزنم، بعد کارو برمیگردونم و حالا این قسمت رو میخوایم دوباره بافت انجام بدیم. خب حالا میایم توی این فضای 5 زنجیره‌ای یه دونه پایه کوتاه میبافیم به این شکل. بعد 7 تا زنجیره میزنیم، 1 2 3 4 5 6 و 7. حالا از اینجا میشماریم 1 2 3 و 4. توی زنجیره چهارم بست میزنیم به این شکل. این نخو که میاریم از حلقه روی قلاب ردش میکنیم به این شکل. بعد دوباره 3 تا زنجیره میزنیم، 1 2 و 3. میریم اینجا توی فضای 5 زنجیره بعدش، ببینید اینجا یه دونه پای کوتاه زدم، میرم توی فضای بعدی و اینجا یه دونه پای کوتاه میزنم به این شکل. دوباره توی فضای بعدش هم یه دونه پای کوتاه میزنم به این شکل. حالا 2 تا زنجیره میزنم، 1 و 2. بعد یه دونه پایه بلند میبافیم و یه دونه زنجیره میزنیم. این کار رو دوباره دیگه تکرار میکنیم. یه دونه پایه بلند، یه دونه زنجیره.
دوباره یه دونه پایه بلند، یه دونه زنجیره و دوباره یه دونه پایه بلند، یه دونه پایه بلند اینجا که بافتیم. بعد دو تا زنجیره میزنیم، 1 و 2 و یه دونه پایه کوتاه این آخر میبافیم به این شکل. توی این زنجیره یه دونه پایه کوتاه میبافیم، 2 تا زنجیره میزنیم، بعد یه دونه پایه بلند، یه دونه زنجیره، یه دونه پایه بلند، یه دونه زنجیره، یه دونه پایه بلند، یه دونه زنجیره و در آخر هم یه دونه پایه بلند، بعد 2 تا زنجیره میزنیم و یه دونه پایه کوتاه. بعد از اینجا به بعد دوباره از همین بافت این دوتا تکرار میشه، مثل این و این. یعنی من الان به این صورت که توی فضای بعدش یه دونه پایه کوتاه میبافم، بعد 7 تا زنجیره میزنم، 1 2 3 4 5 6 و 7 تا زنجیره که زدم 1 2 3 و 4 توی زنجیره چهارم یه دونه بس میزنم، پایه کوتاه بافتم به این شکل. بعد دوباره 3 تا زنجیره 1 2 3 میرم توی فضای بعدی یه دونه پایه کوتاه میبافم و این بافته اینجا دوباره تکرار میکنیم. 2 تا زنجیره میزنیم و یه دونه پایه بلند، یه دونه زنجیره. این کار با اینجا 3 بار تکرار کنیم. این اولیش، دومی یه دونه بلند، یه دونه زنجیره و سومیش یه دونه بلند، یه دونه زنجیره و در آخر هم یه دونه بلند میبافیم، پایه بلند یعنی یا پایه دوبل. بعد 2 تا زنجیره میزنیم و یه دونه پایه کوتاه میبافیم. به همین شکل این بافتو تا پایان کار تکرار میکنیم. خب من این بافتو تا این آخر تکرار کردم، ببینید به این شکل اومد. حالا در آخر اینجا که توی این فضا یه دونه پایه کوتاه بافتم، بعد 2 تا زنجیره میزنم، 1 و 2 روی این پایه کوتاه اول بس میزنم، یه دونه زنجیره میزنم. بعد نخ برای بافت قسمت بعدیش ما با این قسمت کار داریم. اول نخ رو به این صورت گره میزنیم، قلاب رو میبریم داخل گره. بعد ببینید این فضای 2 زنجیره اینجا، قلاب رو میبریم داخل فضا و نخ میگیریم به این صورت، پایه کوتاه میبافیم. پایه کوتاه رو که بافتیم، بعد این نخ رو بلند میکشیم به این صورت و همین بافت حبابی که اینجا داشتیم رو اینجا تکرارش میکنیم به این صورت که 4 تا پایه نیمه دوبل صورت نیمه یک جا میبافیم. 1 2 3 و 4. بعد اینا رو با هم یکی میکنیم، یه دونه زنجیره میزنیم. دوباره توی فضای تک زنجیره بعدیش ببینید بین این قسمت ها این بافت رو تکرار میکنیم به این شکل. 1 2 3 و 4 با هم یکی میکنیم، یه دونه زنجیره میزنیم شکل. 1 2 3 4 و 5 تا پایه حبابی من این قسمت دارم. بعد این نخ رو بلند میکشم، میام این قسمت از اولین پایه که اینجا میشه این نخ رو میگیرم و میارم به طرف جلو و محکم میکشم که این جمع میشه. جمع که شد به این صورت حالا 3 تا زنجیره میزنم، 1 2 و 3. بعد همونجا که بس رو زدم یه دونه پایه بلند میبافم به این شکل. یه دونه پایه بلند که بافتم 3 تا زنجیره میزنم، 1 2 و 3. بعد قلابو میبرم زیر همین پایه بلندی که بافتم، نخ میگیرم و یه دونه پایه کوتاه میبافم به این شکل. یک پیکوت درست میشه. دوباره توی همین فضا یه پایه بلند دیگه میبافم، بعد 3 تا زنجیره میزنم، 1 2 و 3. بعد این قلابو میبرم داخل این پایه بلند، نخ میگیرم به این شکل، دو تا رو با هم یکی میکنم. حالا این 2 تا پایه رو که بافتیم، یعنی یک پایه بلند 3 تا زنجیره، دوباره یک پایه کوتاه توی روی پایه بلند، این کارا توی این فضاهای بین این پایه های حبابی تکرار میکنیم. خب ببینیم الان تا آخر این بافت رو تکرار کردم. اینجا میام توی سومین زنجیره که اول رگ زدم یه دونه بست میزنم، یه دونه زنجیره میزنم، نخو قیچی میکنم به شکل و با سوزن ما بین این بافت ها پنهانش میکنم. ببینید این گل ما درست میشه به این صورت و مثل همین دیگه این بافت رو تکرار میکنیم. روی هر کدوم از این قسمت ها یه دونه گل میبافیم به این شکل. خیلی ممنون که تا انتهای ویدیو رو تماشا کردین. دوستتون دارم. خدا نگهدار.